سلام، وقتتون بخیر. وقت بخیر. قربان شما. اصلا خدمتتون که بابت بحث امروزتون من میخواستم بگم که چیزی که آقای کروبی مطرح کرده یه چیز خیلی واضح و مبرهن بر همه. ما یه مقداری اگر که حافظه تاریخی داشته باشیم از اوایل انقلاب این چیزی بود که حالا برای مجاهدین فکر میکنم خیلی راحت اتفاق میافتاد و اونا رو به خاطر اینکه حالا محارب با خدا یا از این جور قضایا میدونستن باشون این کار رو انجام میدادن و این یه چیزی که فکر نمیکنم که مسئله خاصی باشه، ولی به خاطر اینکه مردم ما مردمی هستن که واقعا حج با حیا دارن، حرمت نگه میدارن، تا به امروز حداقل به خودشون اجازه نمیدادن که اینجور مسائل رو عنوان کنن و به این شکل بخوان اینو توی رسانه ها عمومی کنن. داریوش خان، برای که سریع بحث بره جلو، اینو نکته اولتون قرار بدین، نکته دومم و سومی اگه دارین بگین سریع که بریم سراغ بیننده بعدی. نکته دوم عکس‌العملی که من فکر میکنم نظر شخصی اینا انجام میدن اینه که به جای اینکه بیان این قضیه رو پوشش بدن، بزرگش کنن، خیلی راحت از کنارش رد میشن و اولین کاری که میکنن همونجوری که توی خبرها هم فکر میکنم بود، برمیگردن سابقه آقای کروبی رو توی بنیاد شهید در میارن. تمام حالا اگر که میدونیم که هیچ کدوم از اینا به قولن آدمای سالم و صالحی نبودن، هیچ کدومشون هیچ فرقی نمیکنه. یعنی اینو توی سابقه ای که ازشون در بیاریم دقیقا میتونیم متوجه بشیم. برمیگردن توی بنیاد شهید، اگر پولی خورده باشه، اگر رابطه نامشروعی داشته باشه، اگر همونجوری که شما گفتید زندانی درست کرده توی بازداشتگاه، تمام اینا رو در میارن و علیه خودش ازش استفاده میکنن. حتی این اتهامی بود که بهش زده شدن وجود بازداشتگاه. نکته سومتون چیه؟ و نکته سوم این که اگر که این نامه رو به هر مرجع قانونی دیگه مینوشت خیلی راحت اونو پاره میکردن و توی سطح زباله مینداختن. ولی فکر نمی‌کنی اثرش اگه مثلا به رهبری مستقیما مینوشت فرق میکرد با اینکه با آقای هاشمی نوشته؟ من نظرم اینه که خب این نشون میده که یعنی رهبری رو امروز دیگه به یه فرد عادل و امین قبول نداره. این یه چیز خیلی روشنیه. آره، برای اینکه تو نامه‌ش هم با آقای رفسنجانی گفت به عنوان رئیس مجلس خبرگان شما برین دنبال این قضیه که خودش هم خب توش نکته هاست. دقیقاً. پس میاد شما به یه نفر دیگه خودتون رو وصل میکنید که شاید از طرف دیگه، یعنی شما میاد به یه مرجعی دستتون رو دراز میکنید که شاید اون مرجع بتونه حداقل این رو به رهبری انتقال بده یا بتونه اون دولت رو حداقل زیر سوال. بسیار. حالا اون مرجع خودش آقای هاشمی رفسنجانی توش حرف هست که واکنش‌های چه خواهد بود. بریم سراغ محسن در کویت. محسن سلام.